اینجا جاده سنگفرش کویر مرکزیه که اصفهان رو به سمت شمال و جاده ابریشم وصل می‌کرده. خوش اومدید به یه ویدیو دیگه. اول یه عذرخواهی کنم، ببخشید که دیر به دیر ویدیو میذارم دیگه. میدونید که سفرها طولانیه. الان مادیم استان سمنان، از فارس تا سمنان شیراز 1000 کیلومتر رو از بیایم برگردیم ویدیو درست کنیم، طول میکشه یه مقداری. الان هم اول جاده پارک ملی هستیم، پارک ملی مرکزی. داریم میریم یکی از آثار دوره صفویه رو ببینیم. هوا هم نمیدونم چرا اینجور شانس ما. سارا سلام. بریم برسیم اینجا رو ببینیم. پارک ملی کویر یکی از بزرگترین و قدیمیترین مناطق حفاظت شده ایران هست. بیشتر مساحت این کویر در شهرستان گرمسار استان سمنان قرار داره. مساحت کویر حدود 420,000 هکتاره. پارک ملی کویر در گذشته یکی از بهترین زیستگاه‌های گورخر ایرانی بوده. تعداد جبیر که نوعی غزال ظریف‌تر و کوچکتر از آهو هست، در این منطقه از تمام نقاط ایران بیشتره. تقریبا از اینجا جاده سنگفرش شروع میشه. ببینید به این شکل بوده و ادامه پیدا میکرده تا حدود 40 کیلومتر. این جاده 6 متر عرض داره و دو طرفش هم اگر ببینید شیبدار درست کردن که وقتی بارون میزنه آب جمع نشه. این جاده هم به دستور شاه عباس اول صفوی ساخته شده. وقتی میخواستن که اصفهان رو به سمت شمال طی کنن، این مسیر یه مسیر باطلاقی بوده وقتی بارون میزده. به همین خاطر مجبور بودن که این جاده رو درست کنن که کاروان‌هایی که از این مسیر میرن دیگه گیر نکنن توی باطلاق. خیلی راحت میتونستن مسیر رو ادامه بدن. زیرسازی هم شده این مسیر طبق حالا چیزایی که انجام دادن. تقریبا لایه اولیش زغال ریخته شده که نم و رطوبت خاک رو بگیره، بعدش شن و ماسه ریخته شده و بعد از اونم حدود 1.5 متر هم سنگ هست با ساروج که این سنگ هم از سیاهکوه استخراج شده اون جلوتره. حالا اگر رفتیم و اجازه دادن بریم وارد پارک ملی بشیم بهتون نشون میدم. در زمان صفویه ساخت و توسعه شبکه وسیع از راه‌های ارتباطی و کاروانسراهای وابسته در دستور کار قرار گرفته بود. این اقدامات موجب گسترش تجارت و مسافرت در بیشتر نقاط کشور شده بود. شاردن جهانگرد فرانسوی در سفرنامه خودش گفته: شاه عباس معتقد است که رونق بازرگانی و تجارت یگانه راه ثروتمندی و آبادانی کشور است. شاه انحصار تجارت ابریشم را که مهمترین محصول تجاری ایران در این دوران بود بر عهده داشت و مهمترین مراکز تولید ابریشم در شمال ایران قرار داشت.
پس از انتقال پایتخت از قزوین به اصفهان در سال 1598 میلادی، شاه عباس دستور ساخت راهی جدید از اصفهان به ساری رو صادر میکنه تا علاوه بر سهولت صادرات ابریشم از شمال به جنوب، مسیر سفرش به فراآباد ساری زادگاه مادری خودش رو هم آسون کنه. کاروانسراهای زیادی در طول این شاهراه ساخته شد، اما مهمترین منطقه این شاهراه منطقه سیاهکوه است که در زمانهای گذشته یکی از شکارگاه‌های اصلی شاهان صفوی و همینطور محل تلاقی با جاده ابریشم بوده. میرزا محمد طاهر قزوینی در کتاب جهان آرای عباسی نوشته در سال 1648 میلادی، زمانی که شاه عباس دوم از این منطقه عبور می‌کرد، به دلیل وفور صید و شکار 20 روز در ناحیه سیاهکوه اقامت داشته و هر روز به شکار میرفت. اومدیم یکمی جلوتر، این قسمت بیشتر مونده. این جاده به این شکل بوده تقریبا، الان خراب شده دیگه چون دیگه بهش رسیدگی نمی شده. و ببینید چه حجم سنگی استخراج شده تا این جاده درست بشه. کاملا مهندسی شده. قسمت کناراش هم میبینید که شیبدار درست شده که آب جمع نشه موقعی که بارون میزده. اصل جاده اینجوری بوده به این شکل. این قسمت رو میبینید بی‌نظیره، واقعا بی‌نظیر. هر پادشاهی یه سری خوبی ها داره، یه سری بدی هم داره و نمیشه کسی رو مطلقاً گفت عالی بوده خوب بوده، یکی هم گفت مطلقاً بد بوده. ولی شاه عباس هم قطعاً یکی از شاههای بزرگی بوده که خدمت خیلی زیادی میکنه به کشور و کارهای عمرانی، مخصوصاً همین کاروانسراهایی که میسازه، جاده‌هایی که ساخته برای رونق تجارت اون زمان، عالی بوده. پیترو دلاواله، جهانگرد ایتالیایی، در سفرنامه خودش نوشته روز پنجشنبه اول فوریه 1618 میلادی، راهپیمایی امروز باید در جلگه‌ای انجام می گرفت که تا چندی پیش عبور از آن بی نهایت سخت بود و تا شکم اسبان در گل فرو می رفته است، ولی اکنون مسافرت در کمال سهولت انجام می شود، زیرا به دستور شاه در تمام طول این لجنزار که نزدیک به 5 فرسنگ می شود، جاده سنگفرش طویل، عریض و مستقیمی بنا کردند که بسیار شگفت انگیز است. تا قبل از ساخت این جاده امکان تردد از سیاهکوه به خصوص در پاییز و زمستان که بارندگی تمام سطح کویر رو به باتلاق تبدیل می‌کرده تقریباً غیر ممکن بوده، ولی ساخت یک جاده مهندسی سبب شده تا مسافران بتونن در تمام اوقات حتی در باران در کویر تردد کنند. از اواسط سلطنت ناصرالدین شاه مسیر سیاهکوه از نقشه ها حذف میشه و مسیر کاشان قم جایگزین میشه و به همین دلیل کاروانسراهایی که در مسیر سیاهکوه بودن متروکه میشن. بهترین مسیر برای رسیدن به جاده سنگفرش از شهر گرمساره که حدوداً 12 کیلومتر جاده خاکی داره تا به جاده سنگفرش برسید. سطح جاده رو ببینید کجا هست. این قسمت رو آب برده، جاده رو آب برده. ببینید اون 1.5 متر تقریبا سنگچینی که زیر سازی کردن به این شکله.
تا اینجاها بوده، حتی پوینترش هم هست. این هم سطح جاده. این قسمت یه رودخونه کویریه، چون چند روز پیش بارون زده نمکش معلوم نیست، ولی وقتی خشک بشه الان چند روزی میگذره کامل سفید میشه، خیلی قشنگ میشه. شانس نداشتیم ما اینو ببینیم. اینجا هم جاده سنگ فرش که از وسط این رودخونه کشیده شده و میرفته سمت سیاه‌کوه. اونجا سیاه‌کوهه. سارا نظر چی بود؟ اومدیم تا اینجا راهمون ندادن بریم داخل. نظر خواستم 2 ساعت تو راه بودیم. تقریبا 30 کیلومتر اومدیم. باید مجوز بگیر دیگه، نمیذارن برین داخل بدون مجوز. حتما باید مجوز بگیرید تا بتونید برید کاروانسراها رو ببینید. 3 تا کاروانسرا هست. کاروانسرا قصر بهرام، عین الرشید و یه حرمسرا هست. جای جالبی بود. حالا باز میه، نگران نیستم. حالا همین جاده سنگ فرش رو دیدیم، خیلی خوب بود. دیروز دیگه تا برگشتیم سمت گرمسار و روستای فروان یه هوا تاریک شده بود. اقامتگاهی هم گرفتیم، بومگردی شهرآباد، قلعه شهرآباد، روستای فروان. بریم چند تا دیگه از جای دیدنی گرمسار رو هم ببینیم با هم دیگه. سارا مدارک چی گذاشت؟ کجا داری میبینی عدوسه؟ امروز مقصدمون خیلی فاصله نداشت با گرمسار، تقریبا 3-4 کیلومتره. تازه رسیدیم کنار کوه اژدها، یه سری کوه رنگی مال گرمساره. یکی دیگه از جاذبه‌های گردشگری گرمسار معادن نمکشه. اصلا کل کوه‌هاش زیرش سنگ نمکه. الان هم داریم میریم یکی از این معادن رو ببینیم. سارا منتظر اینجا که بره پایین عکس بگیره. چند تا عروس‌داماد هستن اینجا، دارن تصاویرشون رو میگیرن برای فرمالیته. یه حوضچه زیبا هم اینجا هست. نمیدونم تموم میشن اینا بریم یه تصویر بگیریم ما.
عظمت معدن سنگ رو ببینید. اومدیم کنار رودخونه حبل رود، تقریبا میشه شمال گرمسار، منطقه بنکوه، روستای بنکوه هم اینجا هست. آب هم دیگه داره میره سمت گرمسار. رودخونه بزرگی هم اصلا میدونم به خاطر بارونه این شکلی شده، آبش گلالوده، کلا همین جوریه. یه دژ هم اینجا هست، دیواراش اینجا مشخصه، دژ استوناوند. باز اون بالا اونجا دیوار هم پشت داره. بریم تصاویر هواییش رو ببینیم با هم دیگه. حبل رود از رشته کوههای شمالی فیروزکوه سرچشمه میگیره. از این آب برای آبیاری زمینهای کشاورزی گرمسار و روستاهای اطراف استفاده میکنن. طول این رود حدود 240 کیلومتره. دیگه از روستای فروان اومدیم بیرون و داریم میریم به سمت سمنان. یه دژ هست، دژ سارو بهش میگن. بریم ببینیم پیداش میکنه. اول بریم ازش تصویر بگیریم. چند نفرم سوال کردم، بلد نبودن، نمیدونم، بچهای همین جمع هستن. حالا ای کارش میکنیم، پیداش میکنیم، طوری نیست. تو جاده هم که سمت راست سمت چپمون رشته کوه البرز، کوههای رنگی تقریبا این قسمتیش، سمت راست هم که کویر میشه. به خاطر همین رشته کوه البرز ارتفاعی که داره این ابرها دیگه زیاد نمیان این و به خاطر همین اینجا کم بارشه یه مقداری. اومدیم تا اینجا، جاده هم بستن متاسفانه، نمیدونم چرا. مسیرش که بخوام بریم بالا از اون جلوتر اینجا هم هیچ کس نیست، نمیشه ماشین رو ول کنیم بریم بالا.
دژ سارو 10 کیلومتری شمال شرقی شهر سمنان در منطقه‌ای به نام کلاته سارو قرار داره. قدمت دژ سارو به قبل از اسلام برمیگرده. این دژ به خاطر قرارگیری در مسیر جاده شرق به غرب از اهمیت بالایی برخوردار بوده. به همین دلیل در دوره‌های مختلف ازش استفاده می‌شده. آخرین دوره‌ای که این دژ مورد استفاده قرار گرفته در زمان حسن صباح و حکومت اسماعیلیان بوده. حکومت اسماعیلیان با فتح دژ علموت توسط حسن صباح در سال 1090 میلادی آغاز شد و تا حدود 2 سده ادامه داشت. حسن صباح بعد از فتح دژ علموت و پایه‌ریزی قدرتش تونست در مناطق مختلفی افراد زیادی رو با خودش همراه کنه. هدف سیاسی حسن صباح تنها یک چیز بود: آزاد کردن ملت ایران و خاک کشورش از چیرگی بیگانگان. حسن صباح نماینده ایرانیانی بود که از اشغال کشور به دست عرب‌های قدیم و ترکان جدید خسته شده بودند و می‌خواستند به این چیرگی پایان بدن. دژ سارو بزرگ یکی از زیباترین دژهایی است که تا الان دیدم. تقریباً برج و باروی این دژ سالم مونده و فقط قسمت داخلی اون تخریب شده. این دژ توی 3 طبقه ساخته شده بوده. طبقه اول استبل، طبقه دوم مردم عادی و طبقه سوم حاکم و افراد بالا رتبه زندگی می‌کردند. خنکه؟ از قوشه اومدیم به سمت دامغان. قبل از دامغان تقریبا چند کیلومتر بیشتر نه، دژ گردکوه است که از 3 تا
دژ اصلی این منطقه بوده. بریم ولی تصویری ازش بگیریم. مسیرش هم خیلی خیلی سخته، فقط یه راه داره که اونم باید راه بلد داشته باشی. دژ گردکوه یکی از قدیمی‌ترین دژهایی است که در طول تاریخ به لحاظ موقعیت خاص طبیعی مورد استفاده اقوام مختلف بوده. طبق گفته دقیقی و فردوسی، اسفندیار مدتی به فرمان پدرش گشتاس در این دژ که گنبدان دژ نام داشته در زندان بوده. خواندمیر تاریخنگار خراسانی این رویداد رو این چنین بازگو میکنه: چون زردشت دین خود را در ایران رواج داد، گشتاسپ را به این کیش معتقد نمود. او را از دادن خراج به ارجاسپ پادشاه توران مانع شد. ارجاسپ به مطالبه خراج و تمکین آوردن گشتاسپ قشونی از رود جیهون عبور داد. گشتاسپ پسر خود اسفندیار را به دفع و قتال او مأمور و روانه کرد. اسفندیار ارجاسپ را شکستی فاحش داد و بزرگان ایران چون این پیروزی را از اسفندیار دیدند به سلطنت او مایل گردیدند. گشتاسپ از اسفندیار رنجیده شد. او را دستگیر و در دژ گردکوه که گنبدان دژ می گفتند زندانی کرد. ارجاسپ چون این اختلال را در وضع سلطنت گشتاسپ دید، مجدداً به ایران لشکرکشی کرد و لهراسپ پدر گشتاسپ را که در بلخ منزوی بود به قتل رسانید. دختران پادشاه را اسیر کرد و تمام خراسان را متصرف شد. گشتاسپ ناچار اسفندیار را از حبس بیرون آورد و به جنگ مقابل دشمن فرستاد. اسفندیار دوباره در این جنگ پیروز شد. گردکوه در دوره اسماعیلیان هم از رونق و اعتبار فوق‌العاده‌ای برخوردار بوده و شاید بتونیم بگیم بخشی از اقتدار اسماعیلیان در منطقه دامغان و سمنان به این دژ وابسته بوده. رئیس مظفر حاکم دامغان در دوره سلجوقی به فرقه اسماعیلی رو میاره و دژ گردکوه رو به کانون تبلیغاتی خاندان و فرقه اسماعیلیه تبدیل میکنه. این دژ آخرین پایگاه اسماعیلیان بود که بعد از 20 سال ایستادگی در برابر مغولان توسط آباقاخان مغول محاصره میشه و تمام ساکنین اون کشته میشن. با کلی ذوق و شوق اومدیم همه جاده خاکی اومدیم برسیم دریاچه نمک. چند روز پیش اینجا بارون زده، فکر کنم به خاطر همینه دیگه نمک ها رفته پایین، نفوذ کرده تو زمین، باید چند روزی بگذره تا مشخص بشه این قسمت. بعضی جاش هم مشخصه ولی اونطور که باید نیست.
غروب زیبا رو داریم از دریاچه حاج علی قلی. امیدوارم مثل همیشه از دیدن این ویدیو هم لذت برده باشید. منتظر ویدیو بعدی از روستاهای استان سمنان هم باشید. برای بیشتر دیده شدن این ویدیوها لطفاً ویدیوها رو لایک کنید، نظر بدید و به اشتراک بذارید تا افراد بیشتر این ویدیوها رو ببینن و با زیبایی‌ها و آثار تاریخی کشورمون آشنا بشن. ویدیو مهریز استان یزد رو هم میذارم بالای صفحه، اگر ندیدید اون ویدیو رو هم تماشا کنید. دم همگیتون گرم.